بعد از فینال جام جهانی 2014 که آرژانتین رو شکست دادیم، اولین چیزی که فکر می‌کردم لیونل مسی بود. همه منتظر جام جهانی مسی بودن، نه آرژانتین. بعد از بازی مسی تنها بود. پیش اون رفتم و بهش گفتم لئو، تو هر کاری که بود رو انجام دادی برای کشورت. آرژانتین به بودن تو افتخار میکنه. من ناراحت بودم چون میتونست تیم ملی اسپانیا رو انتخاب کنه، باهاشون بازی کنه و همه چیز رو ببره. اما مسی خودخواه نبود و سرزمین مادری خودش رو انتخاب کرد و میخواست که با اونا برنده بشه. با وجود همه فشارها و انتقادها بالاخره مسی قهرمان جام جهانی شد و الان در صلح و آرامش. اون اگه به اسپانیا قهرمان جام جهانی میشد، مثل آرژانتین براش لذت بخش نبود، چون سرزمین بومی مسی آرژانتینه. باید کتابی در مورد تاریخ مسی بنویسن و در دانشگاه ها به عنوان بهترین بازیکن تاریخ از اون مطالعه و تدریس کنن. این صحبت ها بخشی از صحبت های باستیان شوانشتایگر، بازیکن تیم ملی آلمانه.